نانگر نانگر یعقوب یعقوب نانگر آبی دریا آبی دریا یعقوب مسکوب آبی دریا با خبر مردم آخه باید نگاه کن نانوای هزون کشم ارزابه خری خود را کج از درونی لای با چنین دوغ و ولوله آمد حسنی آشنا عرابه سوار آدمان را بدو طرف رانده میگذشت از میانه بازار میگذشت از درون آب و گل از بری چای خانه و دوکان از تگی بامگوشه های پست از رهی تنگ کوچه ویران میکشانید سنگ دریا را از برای کدام دیوار خانه کوچه سرای نوی یا برای دیگر یگان کاری اسب ذاتی عرابه قوقندی بسته زنگوله ها به گردن اسب شور و هنگامه را حسن دایم دوست می داشت از پس این کسب در همان سالها دوشنبه ما دیهه خرد کم اهالی بود از تمام نشانه های حیات سالهای زیاد خالی بود دیهه جبر ظلم دیده خلق دشت بی آب چول بریان داشت بسرش فصلهای تابستان شوله آفتاب سوزان داشت تاقه تاقه چنارهای سبز خدمتی عادلانه می کردند جانبی ما نسیم فارم را گاه گاهی روانه می کردند کس در آن سالهای پرتشویش دم آرام را نمی دانست رفتنی روز را و آمدنی پرخطر شام را نمی دانست می نمودند دشمنان شدید دولت نو اساس را تهدید خلق ما را فریب می دادند شیخ ها در مزار در مسجد کامونیستان یراق و خامه به دست مملکت را اداره می کردند به همه کارهای کمبغلان با محبت نظاره می کردند فکرشان بود که کنند از نو سرزمینی خراب را آباد از اسیری جهل و نادانی خلق تاجیک را کنند آزاد دیهه از قدیم بی عنوان قامت از روی خاک می برداشت اولین دانه های مطلب را به زمینی خراب خود می کاشت آمد از تنگ کوچه قشلاق تقتقی پا و شیهه اسپان در دم شام روی صحن سرای پر شد از اسب از عرابه کشان آخرین روزهای سرما بود ریخت سیل از هوا بسر امروز در و دیوارهای لاین را شست باران و برفتر امروز تا میان تا به گوش در کوچه خر و اسبان بلای غوتیدند آدمانی پیاده پوشت به پوشت در سری راه جوی ریلیدند چرخهای عرابه های کلان می پراندند لای را به هوا لای های پریده می خوردند به سر و روی و کفت آدم ها حسن آمد عرابه را رانده به سرای عرابه ها پرخشم زود واکن سرای بام در را کام شد از جو بیار بکش چی بلا روزی نه شد امروز که یگان کاری کس برار نکرد از سحرگاه تا نماز شام برف و باران دیگر قرار نکرد صحبت و چخچقی عرابه کشان گرم در گرد تازه گلخن بود گرد و اطراف خانه و ایوان از شعاع از شراره روشن بود حسن این دم به پیش گلخن رفت تا کند گرم دست و پایش را تا که نوشیده چای تلخی که بود خشک سازد لباسهایش را چای جوش سیاه به نزد علو بود اکنون بلق بلق در جوش صحبت خیش را عرابه کشان می نمودند با محبت گوش پیش چشمان اهل صحبت را خیره می کرد دود قفس چلیم چای کش می نمود با نوبت به کسی نو پیاله را تقدیم چای را داد و چای کش به حسن گفت که نوش کن به جان غریب دور گشتی از آدم و عالم تو جوان مرد یک کگرد قریب
دشمن و دوست را شناس پسر، دور پر تا هوا بلندی را. کسی آدم گریز آدم نیست، کن فراموش خود پسندی را. ما هم آدم عرابکش هستیم، دوستی در میان خود داریم. گر یگان روزی بد به سر آید، همدیگر را همیشه در کاریم. به همه کار یافت می شود اوکا جان، دوست را یافتن ولی مشکل. تا توانی دلی به دستت آر، مشو از دوستان خود بددل. نه یکی کرده یک عرابکشی، نشه را می نشست چشم خمار. گفت بیهوده خون مکن دل را، گپی بسیار هست یک خربار. یک مقالی است که چنین گویند، دوی گوساله است تا کهدان. خود پسندی نتیجه خامی است، ادبی خویش را نخوردستان. او گمان میکند که یک خودش باربرداری مملکت باشد، پیش چشمی همه کلان و خورد، گلی سرخی سری سبد باشد. خام تشبیره را پسر مشمار، گیر این پیلتراز گوش خود. چون پشیمان شوی پشیمانی، دادری من دیگر ندارد سود. نیستم از تو من زبان کوتاه، پشت بر وقت در دهانت را. حسن آیا سگی تو را تر گفت، یا کی کرده است نیمه نانت را؟ من برای خودم تو برای خود، مشو از منی گید دامنگیر. اسبی عالم پناه را کرده است، به منی کم بغل خدا تقدیر. دیوکار است اسبی ذاتی من، ذره هم بنوگی ناخونی آن از پای دیگر نمی ارزند. رشکت آید اگر قلم فرمان. چکمنش را حسن گرفته بکیفت. گفت که وقت رفت صبح دمید، صحبتی ما کشال یابد اگر بیشتر می سریم سرخ و سفید. خبری بود و تو یک بیگاه، حسنی توی خواهی باز طلب. کرده بر تن لباس ایدی را، رفت و از توی پس نیامد شب. چه شبی بود که در آن منزل، تا سحر بزم آسمان کف شد. تا سحر گوش مردم قشلاق به صدای نغاره و دف شد. پسران چابکانه رقصیدند، دختران و زنان لطیف و حلیم. در چنین شب چگونه کس نکند دل و جان را به دلبران تقدیم. بلکه امشب عرابکش را هم کرد مفتون سرود محبوبه. قد لرزان و رقص موزون، چشم جادوگر دلاشوبه. گاه گاهی به سوی او نگریست، دختری از کنار دزدیده. ناز بالای نازها می کرد، صنمی قاه قاه خندیده. جانبی نوعروس ها تا صبح با حسد بلکه می نمود نگاه. بارها بلکه از دلش گذراند، همه جفتند او چرا تنها. بلکه میخواست صورت یاری ابدی نقش در دلش بندد. بلکه میخواست با دلارامی بعد از این عمر باد پیوندد. حسنی توی رو پریشان حال، آمد از توی خانه وقت سحر. آمدار عرابکش به سرای، بود اوضاع آن ولی دیگر. علم آموختن به کس تا رفت، مثل آب و هوا ضرور افتاد. دولتی ما بروی فرزندان، در دانشکده وسیع شد. روزی از روزها به دست ما، از حکومت رسید حجت راه. جانب تاشکند می رفتیم، علم جو فن طلب سعادت خواه. به حسن ما مراجعت کردیم، تا به ترمیز با عرابه برد. برده ما را صحت سلامت او،
تا به کندوکتری وگان سپرد. حسن از نصف روز تا بیگاه گشت با اسب خیش آواره، شست جاروب کرد نغز خوراند بیده و کاه جو دو سه باره. حسن از نصف روز تا بیگاه کرد از میر اسب را زیر و بام، کارهای ضروری خود را تا دمی گشت روز داد انجام. 3 نفر در عرابه بنشسته سفری دور را نشان کردیم، اسب آوازدار را اکنون در رهی دور امتحان کردیم. بود همراه در سفر با ما دکتر مهربان ایوان کوزمیچ، یک پارتفیل کمپل موین داشت در دست خیش، دیگر هیچ. نرم کردیم ما تگ آن را با خس و با پخال با کمپل، جای دادیم در عرابه خود به کهنسال دکتر اول. میگذشت از میان کوچه تنگ زده زنگوله را عرابه ما. در سری بام های دوشنبه شد تماشای آدمان برپا، از لبی بام گوشه می کرد به حسن دختری همیشه نگاه. به جوانی عرابکش می داد گویا از نگاه توشه ای را. لبی بام آمدان تازان گل بتاری سری حسن افشاند، پیکری مثل کوه سنگین را گل نازک ببین چسان جنباند. یک نگه کرد سوی بام حسن گفت این حاصلی شبی توی است، این همان شوخ چشم شیرین کار، این همان دوست روی دلجوی است. همه شبهای فصل تابستان به سفر کردگان فرحناکند. اسبها آدمان در اینسان شب نفس آزاد و چست و چالاکند. به سری کس نسیم فارم شب گلی صحرا و کوه را ریزد، از نباتات دشت و دامن کوه ناله چرچرک به پا خیزد. در چنین شب درختها گیرند نفسی تازه از هوا آرام، پای میماند منتظم در راه اسب با غجسی عرابه مدام. میگذشتیم از درونی دره از میان وسیع نیزاری، از سری آب رودهای شوخ از جر و سنگ لاخ بسیاری. کوه از پشت کوه می آمد، رود از پشت رود پای در هم، تپه از پشت تپه صف در صف، راه از پشت راه خم در خم. رود ورزاب دور شد از ما، غایب از چشم ها خرنگان شد. قلعه ظلم در حصار قدیم با سفیدی مه نمایان شد. یاد داریم که به نزدیکی پیش کردند حاکمی آن را، خلق افراخت بر سری قلعه بیرقی سرخ شعله افشان را. پینکی رفته بود ایوان کوزمیچ، خورد چرخی چپی عرابه بسنگ، کرد یک قد پریده موی سفید، با نصیحت عرابکش را جنگ. این حصار است گفت ایوان کوزمیچ، منبع باطلاق جای تب است. سالها باز مردم از این درد متصل در عذاب و جنب لب است. غیر تب دردهای دیگر هم بیشمارند در میان خلق. باید اکنون رها کنیم از درد، تیزتر چاره جسته جان خلق. رفته در مسکو حکایه کنم همه درد را و درمان را، تا که تأمین کنند از دکتر از شفاخانه تاجیکستان را. گرچه کم مانده است عمری من، عمر تب لرزه کمتر است از آن. من و تب هر دو در مبارزه ایم، هر دو در جبهه ایم در میدان. حسن از ناز کرده پر کف را به دهان ریخت چه؟ چشم ناکنده از رهی وزنین اسب را راند و هیچ نخفت. گاه می کرد اسب را تعریف، گاه می گفت قصه های لطیف، گاه شوریده می سرود بلند، گاه آهسته با صدای خفیف. گفت که این سمند ذاتی من جانوری مهربان وفادار است، بسد گر مصیبت آید بهترین مونس مددگار است. اسب زیبای من سمند من در جهان یکه و یگانه بود. از همان رخشی پهلوان رستم
آخرین نسخه و نشانه بود. خدمت بای را که می کردم اسبمان وقت خورد تایچه بود. پروریدم به دست خود آن را تا زمانی که اسب تازی شد. هر یک از نامدار چاوانداز هوس این سمند را می کرد تا درآرد به دست خود آن را. چاره ها جسته حیله ها می کرد. بوی می خواست که به باسمچی اسب را پیشکش کند روزی. در دلم از شنیدن این گپ در گرفت آتشی جگر سوزی. رفتم آهسته شب به پیش اسب، با توکل به آن سوار شدم. زده قمچین لجام سر داده تا سحر وارد حصار شدم. مزد یک چند ساله خدمت من از همان سودخور همین اسب است. 4 سال است که عرابه کشی به خودی من به اسب من کسب است. پیش پا خورد اسب چه جانور؟ گفت و ببرید نقل خیش حسن. شفقی لال رنگ وقت سحر می برآمد بر روی دشت و دمن. دره تنگ روبرو آمد، دره خوش هوای منقرتا. این دره داشت سالهای سال در دلش کوه کوه درد و داغ. در لب جوی چایخانه بود از برای مسافرانی راه. در همین جا عرابه خود را حسنی اسب باز داشت نگاه. در لب آب جوی راحت بخش دم گرفتیم، خواب هم کردیم تا به سلقینی شب آسوده اسب را پیش رانده ره گردیم. ناگهان چنگ خواست از مغرب، گیرد بادی به آسمان پیچید. از قفا دود غفص سر داده گشت یک خانه رونده پدید. موجزی تیز گرد حیرت بخش چون شمال آمد و قرار گرفت. بهر خوردن نکه نه جو بلکه بنزین و آب جویبار گرفت. اهل قشلاق از کلان تا خورد به تماشای آن شتابیدند. لب حیرت گزیده در گردش مثل پروانه گرد گردیدند. اولین بارکش ماشینه نو، اولین نقلیات ریزین پا آمد از مسکو ز راه دور همچو مشکل کشای خلق ما. حسنی عقل مات گردیده هیچ ننشست از حسد به زمین. رفت و آ کرد مثل ماکوی در میان عرابه اسب ماشین. مانده عینک به چشم خود کوزمیچ گفت که ابتدای کار استین، بعد از این تکنیک زیاد آید به طرف های کوه سار زمین. کور شد چشم روز شام آمد، سایه افکند شب بگرد و پیش. وقت آمد که من ودا کنم با همه دوستان دیهه خیش. حسن امشب خموش و سرخم بود، به قفا سوی ما نمی نگریست. کس ندانست که پس از قرطاق باعث این خموشی او چیست. از ماشین مگر دماغش سوخت یا شبی توی را به یاد آورد. یاد روی سیاه چشمک را با خود از درگه مراد آورد. بلکه بوی گلی فکنده آن از دماغش نرفته است هنوز. بلکه شام فراق را خواهد نرساند خلل حسن تا روز. تا درآید عرابکش به سخن ما سرودی ز عشق سر کردیم. به دل مرد با سرود خود شور انداخته اثر کردیم. گفت دادر اگرچه تنهایی به جوان مرد کاری آسان نیست، در جهان لذت مجردی هم کمتر از عیش خانداران نیست. گرچه در آسمان کبوتری جفت می نماید بلندتر پرواز، وقتی پرواز بازی تنهاگر کی شود با کبوتران دمساز. روزی چای شکر من از ترمیز بار بینموده رهسپار شدم. در سری راهی دهنه و ریگر من به غارتگران دوچار شدم. گوش را جفت کرده اسبی من ماند از ره روی و شیهه کشید. به گمان من رسید که شاید اسبی زیرک سواره ای را دید. در حقیقت پس از کمی فرصت برقوار آمدن باسمچیان. به سر و رو و گردن و پشتم بی ترحم زدن تیغ کسان. غرق در خون به خاک افتادم. بعد از آن بی خبر شدم از خود. چی گذشت از سرم ندانستم. چون به هوش آمدم کسی ننمود. بود تنها عرابه خالی، دستهایی به پشت بسته ای من. رفته بودند اسب و چای و قند مفت در کام دشمنی رهزن. از قفا آمدند وقتی صبح دوستان در عرابه های دیگر.
به دوشنبه مرا رسانیدن مثل مرغی شکسته بال و پر. پس چرا باز یک می گردید؟ بعد از این حادثه نفهمیدم. تو عجب بچه‌ای گرنگ بودی. من چرا گردم از پس دیگران؟ اسبی من، اسبی باد پای من نیست از ذات اسب‌های کسان. دارد آن دوست یک کو تنها بال افشانده پا نهادن را، از سری کوه و سینه های دست پهلوانوار ره گشادن را. اسبی بیگانه گر دوچار آید میزند او به آسمان ها خیز. من از این سبب را بکشان میکنند از سمند من پرهیز. بعد از آنی که اسب را بردند دوستهای پلید غارتگر تا که آن را کنند رام به خود، روشن که شدن خونی جگر. قشقه من پس از 2-3 روزی به سرای عرابه ها آمد. غرق گردیده زیر آب و عرق چارخیز و گریزپا آمد. قشقه در لحظه های سختی هم نرود دور یک دم از من. گر به بالای زین سوار شوم هیچ پروا ندارم از مردن. در همین نقطه شد حکایه تمام. از قفا غلغل مطار آمد. باز آن خانه رونده ما با 2 چشمان شوله بار آمد. از دوشنبه به دوش خود آورد بار بسیار آدمان زیاد. به گمانم که میتواند آن کوه را هم برد به پشت آزاد. کرد پنهان ستون قفسی چنگ خودی ما را عرابه ما را. حسن از شدت علم میزد اسب بیچاره را نکرده ای با. ننگش آمد که اسب نامی او خیش را از ماشین عاجز ساخت. اسب را سیگنالی بلند ماشین سخت ترساند و در قفا انداخت. بعد چندین دقیقه در سری راه کیم کجای ماشین ویران شد. حسنی ناامید گردیده زنده شد، ذوق کرد، خندان شد. رانده چرخی عرابه را پرشست، از ماشین گذشت اسب حسن. فکر می کرد که جهان خواند به چنین غیرت حسن احسن. و پس خود نگاه ناکرده راند مخلوق بی زبان را او. کرد آمیخته دل و جگری در عرابه نشستگان را او. پاره شد عینکی ایوان کوزمیچ، کیف دکتر پرید شد مایوس. زیستن مشکل است بی عینک، عینک خوب بود ای افسوس. شدنی شد شکست عینک من، گر چنین این عرابه ره گردد. چون حسن گر عرابه کش باشد خوف دارم که استخوان شکند. دفعه اولین رسید به گوش هشتک و فشسی بغی پرواز. آخرین بار سوی ما بنمود خیر و خوشی کنان حسن آغاز. من این شهر ترمیز است، نقطه آخرین راهی ماست. آخرین منزل عرابه کشان، آخرین حد سیرگاهی ماست. خوانده از تاسکند برگشتید، بنده در خدمت شما باشد. من دیدید خود که تا ترمیز راه در اختیار ما باشد. دکتری ما شتیف شادی کرد، گفت که خیریت خلاص شدیم از عذاب ره از عرابه تو، ورنه نزدیک بود مرده بودیم. تا خودی مسکو پس از این شهر حکم پاییز براه گردان است. بعد این شهر مملکت گردی باره تخت آهن آسان است. ماه ها سال ها شدند آخر در ره جستجوی علم و فن. وقت آمد که ما کمر بندیم در ادای وظیفه های وطن. با دلی پر از آرزو و امید سوی ریسپوبلیکا سفر کردیم. به همه روزهای من بعده خوبتر دورتر نظر کردیم. میگذشتیم زود با پاییز هم سمرقند هم بخارا را. از عقیب تریزه میدیدیم قد آمو وسیع دریا را. ریگ های روان باد پرست می پریدند در سری آمو. دم بدم کوچ کوچ می کردند بی تفاوت به هر دو ساحل او. عمر این ریگ های ریزنده نغز باور نما که کوتاه است. خلق ما دولت سویتی ما از ضررهای ریگ آگاه است. بلکه این ریگزار بی خبر است که دیگر شد هوای ساحل ما.
رودها راه خود عوض کردند به سراغ زمین و حاصل ما. رفت از یاد ما مناره مرگ، چاه زندان و کنده و زنجیر. ریولوسیون با شمال خود رفت مانند ریگ تخت امیر. می نمودم نگاه راه روان با محبت به کشوری ازبک. دوستی را ترانه می کردم از زبان قلمکش تاجیک. پی نمودیم ازبکستان را، خاک همسایه کرامی را. پی نمودیم گرد سلسله کوهسار دراز نامی را. باز در روبروی ما ترمیز ایستگاه عرابه ها آمد. باز هم آشنای دیرینه حسن از نو به یاد ما آمد. لیک در شهر کهنه ترمیز نه حسن بود و نه ترانه او، نه سرای عرابکش ها بود نه سمندی و نه نشانه او. جانبی پای تخت تاجیکان با همین راه من سفر کردم. در وگان از دیار نو آباد چون نسیمی سحر گذر کردم. شد کشاده به پیشواز ما بغلی وادی وسیع حصار. بهر کس وا شد از نظاره آن، دیده بگریفت لذتی بسیار. شهری عزیز شهری نو است، چشم از دیدنش نگردد سیر. قلم آن را نکرده است هنوز در رمان در سرودها تصویر. با همین آرزو چو صاحب شهر به بناهای نو نظر کردم. از همه گوشه و کنار آن سربلندانه من گذر کردم. کوچه ها از مشینه پر شده اند، مرکه های زواد گوناگون. وقت ره گشتنت تو باید که ننهی پاز قاعده بیرون. مرکزی علم و فن شده است این شهر، مرکزی کارخانه های زیاد. مرکزی کارهای جاری و خانه خلق صاحب استعداد. نو به نو سیر آشیانه بنا سوی میدان تریزه وا کرده است. خرم و سبز باغ دمگیری مردم از بهر خود بنا کرده است. می شنیدم که از تئاتر نو آید آواز دختری تاجیک. با گوداکی بلند خود فبریک شرف خلق را کند تبریک. چشم هر جا که مختصر افتاد زندگانی دیگری را دید. در قدم های مردم این شهر زنده گردیده کشوری را دید. واقعا آن چنارها شدند سال خورده چنارهای بلند. شدند کاروان سرای حسن اسب ها و عرابه ها شدند. شاخ های چنارهای بلند با درختان سبز هم رنگند. از غبار خزان خلاص شده دور از روزگار پرننگند. می توانند که فقط باشند شاهد روزهای تیره و تار. می توانند که حکایه کنند سرگذشتی من و تو را بسیار. مانده یک اسب و یک عرابه هنوز در تگ این چنارها باقی. می نماید به چشم مردم شهر چون نشان از حیات خشاقی. بود با استراب از کوچه در گذر این زمان ایوان کوزمیچ. می گذشت از تگ چنار پیر دکتری مهربان ایوان کوزمیچ. حسن آن را چو دید شد خرسند، از قفایش دوید و کرد صدا. می زد آن وقت تاختن با کیف اعتنایی نکرده مردم را. من شما را شناختم دکتر، راهی ترمیز را به یاد آرید. من ندارم در این خدمت خود، از شما دوست می اگر دارید. سرفرازم به التفاتت، لیک با عرابه پس از سفر کردن در دلم بارها قسم خورده گوش خود را کشیده بودم من. دادرم دوره عرابه گذشت، قدمی سنگ پوشت لازم نیست. جز ماشین عزیز من خود گوی کار آسان کننده دیگر چیست؟ حسن از اسب و از عرابه مگر می تواند که دست و دل شوید؟ می تواند که از عرابه کشی دل کند کسب دیگری جوید؟ بلکه این فکرها هنوز به او می نمایند از حقیقت دور. بلکه دارد وی از عرابه کشی در سری خود هنوز کبر و غرور. رفت و آیش اگرچه محدود است، گرچه در شهر خدمتش کم شد، شهرتش گرچه پست‌تر گردید، خودش اما شکست روح نبود. خیش را بارها تسلی داد که بسی خلق را بکار آیم، به محلهای دورتر رفته بار بردارم و سوار آیم. به عرابه هنوز محتاجند مردمان ولایت کولاب. مثل من، اسب من، عرابه من در چنین جایها بود کمیاب. مانی راهی من شده است، اما دختری شوخ چشمی بی انصاف وعده توی می دهد به زبان، در عمل می کند به وعده خلاف.
کرده ام گم سری کلابه خود. کاش که چند سال پیش از این من نمی کردم اشتراک به توی تا نمی دیدم آن ستاره جبین. بلکه او دوستم نمی دارد به من اما نمی کند معلوم، بلکه این سیر و گشت های مرا در دل خویش می کند محکوم. بلکه او خوانده آسمان شده است، منی ناخوانده را چیکار کند؟ بلکه او از عرابکش مردم شرم دارد همیشه آر کند. داستم من هم آبروی کلام، خدمت من به خلق بود منظور. گرچه امروز از دهن مانده است حسنی از پروری مشهور. همه دم در کشاندن پخته بیرقی پیشی کاروان بودم. با همین اسب و با عرابه خود من به چشم همه عیان بودم. حسن بیقرار با این فکر بار دیگر به پیش یار آمد. موی لب تاب داد و تا پس گوش بسته زنگوله ها سوار آمد و ایستاد در پس در. با دو پا راست شد بر روی زین، چشم انداخت از سر دیوار او به حولی دلبری شیرین. بود سرخم صدف بر روی کتاب، بی خبر از نگاه های حسن. در تگی تاک درس خود می خواند، غافل از خشتک و ایمای حسن. دست لرزان عاشق شیدا حلقه به انتظام بر در زد. دل محبوبه پرید خیال به تپش چون دلی کبوتر زد. دری پوشیده زود وا گردید، عاشقان روبرو به هم بودند. چشم بر چشم همدیگر نگران، طالب شفقت و کرم بودند. مرحمت از کدام سود پرسیم؟ تو به مانند باد صحرایی نه مکان داری و نه جای قرار. دیر باز است که نمی آیی، سنگ دیل بوده ای تو دانستم. نه خودت می کنی سراغ از من، خبری را نمی فرستانی. مگر این است لاف عشق زدن؟ صدف از شادیش نمی دانست که چی گوید دیگر چی کار کند. باز پیدا کند چسان گپ ها که همه عرض را بیار کند. می دمیدند در دو روی صدف، دم بدم رنگ های گوناگون. آرزو و امیدهای دلش می شکفتند و می شدند افزون. صدفی چشم دوخته به حسن بود محتاج حرف شیرینی. یک نگاه تبسمی گرمی به دلی بیقرار تسکینی. زده قمچین به ساق موزه حسن، گپ خود را دغل دغل سر کرد. دختری چون بهار خندان را در خجالت گذاشت مستر کرد. به سری من خودی تو میمون باز بار کردی عذاب دنیا را. به دلی من خودی تو جا کردی مثل محبوبه عشق گپ ها را. عقل و هوشی مرا تو دزدیدی، در سری راهی من دچار شده. بای دادم برای تو من هم همه را مردی بد قمار شده. کرده بودی تو مسخره بازی این قدر وقت باز با منی گل. دردمی گوش من نخوام دیگر داستانی فراق چون بلبل. گر دلت با من است با من باز، وعده دور یا قریب مدی. کرده از روی دل کرشمه و ناز، با گپی خوش مرا فریب مدی. رفتنی هم به جای های دور، من در اینجا دیگر نمیمانم. حسنم من، حسن عرابکشم، هیچ از این کس رو نگردانم. آمدم که تو هم روی با من، خانه باشد عرابه خانه ای ماست. به کجایی که مثل مرغ پریم، کوه یا دشت آشیانه ای ماست. ریخت از تار تاری موی صدف دانه دانه عرق به دو رخسار. گفت هی مرد بی خبر از خود، بگتم گوش دار شو هوشیار. چند سال این طرف بیادی تو، خانه پا دختری کلام بودم. سوزنی دوست بخیزن در روز، شام در گرد آشتان بودم. تاقی و رویمال شاهی تو، شاهد زخمهای دست منند. سوزنی های توی های کلاند، حاصل دستی گل پرستی منند. خانشینی دل مرا خون کرد، زرد شد رنگ روی من تا رفت. گشت کوته گریه گریه پیچید، نفسم در گلوی من تا رفت. بعد از آن چون دوگانه های خود، در دلم جای مهر خواندن شد. فرصت علم یادگیری و ذهن را بر کتاب ماندن شد.
مکتبم خواندنم تمام که شد، ثانیم اختیار شوی کنم. حاضر اما سعادت خود را در ره علم جستجوی کنم. می توانی که در بدت گردی باز چون لولیان هر جایی، می توانی که باز ای دیدو سفرت را دوام بنمایی. صدقه گپ شود کسی یک رو، و تو هرگز نمی کنم زاری. به من این درد گرچه وزنین است، می کنم ناعلاج خودداری. به دل عاشق آخرین سخنان زخم چون تیر مانده بگذشتند. هر دو بر چشم همدیگر دیری نگریستند و بعد پس گشتند. از قفای حسن صدف اما چون شرار جهیده بیرون شد، خواست که باز گویدش چیزی، نفسش لیک در گلوخون شد. باز گشتن به اسب مشکل بود، چون که برداشت بار وزنین را. حسنی مثل سنگ شخ شده و مرد سر تا به پای غمگین را. سوی کولاب راه پیموده می برد یاد یاری جانان را. کی دیگر می شود که او بیند چشم شوخ و لبان خندان را. حسن از شهر چند ساله برفت، به قریبی دیگر نمی آید. رحم اگر در دل صدف افتد، شاید آن را سراغ بنماید. اسب ذاتی، عرابه قوقندی، کار دیده عرابکش مشهور. در تگی پای اسب می خوابید، راهی کولاب کوه ساری دور. هیچ کس از حزن نمی پرسید که چرا در سفر شتاب کنی. در کجا خواب رفته و خیزی، از چه بر جان خود عذاب کنی. او نمی گفت که رهم سخت است، در کجا سای و در کجا رود است. در کجا کوه و تل دچار آید، در کجا راهی تخت موجود است. در سری خود حسن غروری داشت که رهی نابلد به او هیچ است. هرچه منزل هنوز ناپیداست، گرچه کارش هنوز سرپیچ است. سال اول اگرچه راه که نو به حسن راهی بی عذاب نمود. رفته رفته ولی رهی کولاب اسب جو مست را خراب نمود. در رهی سخت کوه ساری دور، چار پهلوی گیت شلپر شد. از رو آی اسب تعریفی، نعل فرسوده لنگ لاغر شد. گاه در نصف کوه در می ماند با سمندش گهی در آب و گیل. گاه می خفت در سری راهی، نرسیده به هیچ یک منزل. روز تا روز با ریاضت راه حسنی سربلند سرخم شد. لاف بی موردی عرابکشی در زبان حسن دیگر کم شد. بغلی کوهسار سبز کبود، سیرگاهی مشینه ها گردید. سملیات از فضای نیلوفر به سری ملک پرکشا گردید. در میان مشینه های زیاد رفت و آی عرابه بود عجیب. می نمودند بچه های شوخ در سری ره عرابه را تعقیب. به قفای عرابه چسبیده رهروان می شدند آویزان. می دویدند توده توده شده پیش پیشی عرابه خنده کنان. حسن از کار بچگان بعضن
پرغضب گشت و سخت میرنجید. خود به خود گاه ذوقها کرده مثل کودک بلند میخندید. آمد آواز از قفای سرش: ایست، یک دم ارا بکش، مشتاب. پرسم از تو گپی مهمی را، ماندم از پای از برای ثواب. تو مگر نیستی حسن؟ من همت کن به من چی گپ داری؟ به تو از شهر نامه آمده است، کردمت جستجوی بسیاری. نه مکانی معینی داری، نه قراری تو در یگان منزل. من به یک ده روم، تو بر دیگر، صد مذمت نمودمت در دل. دیدم این که عرابه شلقه خورده الوانج می رود لیک لیک. گفتم البته این تویی، چون که کیست جز تو عرابه را عاشق. حسن از خط کنایه خطکش سرخ شد، در گرفت مثل علو. گفت: بس کن، کی خط فرستاد است؟ در درونی خط است، چی گپی نو؟ نامه از دختر صدف نامی، گیر آن را به هر دو چشمت مال. شکر کن، شکر، ناشکر بنده مکن این قد دور فکر و خیال. راه روان بود فکر و ذکری حسن، هم به مضمون نامه هم به صدف. سر نمیداد چون وثیقه عمر نامه یار خویش را از کف. هیجه می کرد حرفهایش را، متن آن را ولی نمی فهمید. بی ترحم به کم سوادی خود طعنه می کرد و سخت می رنجید. بکی خواننده و چسان پرسد که چی گفته است یار او در خط؟ بلکه در نامش به جای سلام عشق را می کند صدف لعنت. به صدف ماه عذرخواهانه هرچی باشد جواب خواهد داد. از رهی مردی و وفاداری می کند یار قدردان را یاد. از پی هم دو ایمکه خوشرنگ روبرو آمدند در این وقت. در یکی می نشست بالیده شرمالود کیلین خوشبخت. دخترانی دیگر به پهلویش شادمان یار یار می گفتند. به عروسان همیشگی بادا تالی و بخت یار می گفتند. بی تنفس مشینه سیگنال داد تا برآرد عرابه را به کنار. پیش پا خورد اسب توریده، سرنگون پس فتاد در جوبار. سوخت بسیارها دماغ حسن، اسب را داد از غضب دشنام. گفت: کاه و جوی که می دهمت به تو گردد 1000 بار حرام. هر یک عروس این وقت از عرابه کنون حذر دارد. هوسی با مشین رفتن را در ده و شهرها بسر دارد. خلصی گفت که آبروی حسن شد مبدل به یک پولی پوچک. تا کی از تو عرابه را سازم، منی گمراه در جهان دستک. می‌گذشتند در همین لحظه زیزها مثل کوهی سلسله دار. می‌کشاندند پخته را به زباد، چیده بالای هم قنار قنار. از پس کاروان حسن دیری در خیالی کدام کاری شد. اشک از دیده های حیرانش دانه دانه به روش جاری شد. با حسن داشت سالهای سال آشناگی رئیس یک کالخاز. از رهی دوستی شناسایی میشد آن را همیشه محرم راز. رفت روزی حسن به پیش دوست تا به او عرض حال بنماید. پی هر کار مصلحت باید، کار بی مصلحت نکو ناید. به حسن چون فتاد چشم رئیس گفت که: پیش آ، مشب حیران. دوستش را حسن نمود آغوش. آمدم من به پیش تو میهمان. مرحمت کن، بیا که آمدند. جورجان عین مدعای ماست. دوست بالای دیده، نوری چشم. سفرت از کجاست تا به کجاست؟ سفرم را مپرس، اگر گویم تا سحرگه نمی شود آخر. دک سیاهی و نابراری ها همه از قسمتند، از تقدیر. دوستم، تو رئیسی کالخازی، شکر کالخازی بای داری تو. میلیونیری تو، دستی مشکل کشای داری تو. خواستم از تو مصلحت پرسم، پیش رو نیست کاری من هرگز. هر کجا که روم نمی بینم جز عقوبت، عذاب، دیگر چیز. به عذابت خودت گناهکاری. گر نگردند جویها دریا، در دلی دشت می شوند ادا. مثل جوی است آدمی تنها. بخت دولت به دست جمعی ماست. تو نفهمیده هنوز این را.
از قفای عرابه میگردی جستجو کرده کیف دیرین را. قصد کردم که بعد از این باید با تو باسم، مشینران باسم، تا تو بینی که من در اندک وقت در صف پیش شافیران باسم. زیر لب خنده کرد و گفت رئیس: من به فکری تو راضیم 100 بار، لیکن اول مشین را آموز. علم این کسب را به دستت آر. از عرابه مشین را کن فرق، تکنیک اندکی است مشکل تر. مایل داری اگر به کسبی نه، کار را رفته سر نما از سر. گر به این مصلحت تو نیگویی، گیر بر ذمه خدمت کالخاص. واخورد کاری خاکسارانه، نه نمایی به شرط آن که ناز. تاقیش را به سر نهاده حسن خیست از جا و پا نهاد خموش. رفت اندیشمند سوی سرای، گردن اسب را نمود آغوش. گفت: ای اسب من، سمند من، دوستی بیگمان من هستی. سالهای دراز از خوردی، مثل جان در امان من هستی. هر دو دیدیم گرمی و سردی، روزهای عذاب و راحت را. هر دو گشتیم گرد و چار خطر، پیشه کردیم صبر و طاقت را. بی سر و نوک راه کشوری ما، خورده از رفت و آی ما گردید. بغلی کوه ساری ملکی حصار، منزلی نقش پای ما گردید. مانده هر دو در زیر آب و عرق، می گذشتیم چول بریان را. تا سحرگه گسل می کردیم شوله ماهتابی تابان را. شب شب روز روز ناگفته، هر دو مشهور بارکش بودیم. در سری کاروان به کف بیرق، هر دو یک جا قطارکش بودیم. خشت و چوبی کشانده ما را صرف شهری عزیزی ما کردند. نمک و چای و نان و شکر را دستگیری گرسنه ها کردند. همه دانند که در آن ایام باری ریسپوبلیک بدوشد بود، چون که در سالهای قشاقی دوره جوشش و خروشد بود. دولت آدمان امروزه در وگانها دیگر نمی گنجد. تو کنون در کشاندن این بار دست کوتاهی و نداری حد. در چراگاه های کالخازی دوستم رفته سیر و بازی کن. با یگان کار خاکسارانه نزد مردم زبان درازی کن. می توانی که در میان گله پیر اسبی بلند سر باسی. مانده نام و نشانه از خود رخش نوزاد را پدر باسی. من همین شب جدا شده از تو، می روم از قفای کاری دیگر. گر به تو قدر ناشناسی شد، عفو کن از گناه من بگذر. گله اسب‌های کالخازی از برش بی عدد گذر کردند. مثل نی راست گردن آنها علمش را زیادتر کردند. از نظرگاه آن نمی رفتند جلوه شهر نو به زیبایی. در و دیوارهای پرحشمت، سایه های چنار بابایی، منظری کوچه های پرحرکت، حضرهای عجایب و دلکش، خانه و آستانه محبوب، روی زیبا و چشم چون آتش. همه این خیال ها به حسن در سفر غیرت عطا کردند. بغل و پای تخت نورس را گرم و جوشان بروش وا کردند. روزی از روزها به زیر چنار شد حسن مثل سایه پیدا. بر تنش بود باری وزنین، سری پر با هزارها غوغا. نه دیگر جرأتی که در کوچه مثل دیرینه سر بلند کند. از سری اسب خرسواران را در سری راه ناپسند کند. راه ها را به حکم خود گیرد، آدمان را برآورد به کنار. گذرد از میان مردم شهر با غرور و تکبری بسیار. خود کنون می گریخت از همه کس، از نگاهی تمام رهگذران، از سلام و علیک، از آداب، از ملاقات قدردان یاران.
او نشان سرای دیرین را در قدی کوچه جستجو میکرد. ششت و خیزی عرابکش ها را راه روان در دل آرزو میکرد. سرگرنگانه بارها پس و پیش رفته می آمد و نمی دانست که به زیر چنار کیها باز هیچ آثار از سرای نیست. دید در جای آن بینای نوی لوحه را بر روی دروازه کنده کنده حروف ها را خواند. آتاسکاله. بیرون آمد مشینه از در. سر برآورده یک جوان از آن به حسن گفت: آمدی آخر ای تو آواره گشته دو جهان. زد به دیوار گرچه پیشانید توبه اما نمی نمایی تو. گر فرایی زی اسب از او زنگو به گمانم نمی فرایی تو. چشم روی حسن سیاهی زد، لرزه در عضوهای آن افتاد. جز غضبناک یک نگاه کردن بی ادب را دیگر جواب نداد. رفت از سایه درخت چنار، یادی محبوب کرد یادی صدف. بی صدف زیستم بود مشکل، گر صدف نیست شأن و شرف. غم اگر هست غم گذار کجاست، دوست شرط است دوستدار کجاست. میل یاری اگر بسر داری، مهربان و عزیز یار کجاست. حسن آمد به کوچه دیگری، دلکشالانه با بهانه دوست. در و بام شناس را چون دید، خواست میهمان شود به خانه دوست. گشت در گرد خانه و اما ندر آمد حسن با آن خانه. به صدف با کدام روی سرخ می نماید نگاه مردانه. در همین لحظه بلکه مشغول است یار در خواندن جواب خط، بلکه هرگز نمی رود سرفهم خوانده به سر حساب خط. بلکه مشغولی خط نویسی است، سرزنش می کند مرا در خط. کی شود که به دست من برسد قاصد عشق مژده آور خط. این طرف آن طرف پریشان حال، چرخ زد بیمدار شد کلوید. ساعتی خواست که بیاساید، پست دیواری پاخسگی را دید. آمد و کرد تکیه بر دیوار، چشم پوشید و ماند بی حرکت. گفت که رنج اگر حسن نبری، نیست در کارهای تو برکت. میروم به زیر چنار، تا کنم امتحان سعادت خیش. بگذارید که مرا باشد کلفتی نو، عذابی نو در پیش. کلامند شوخ گستاخند همدیگر را دگانه های صدف. حلقه بنشستند در تگ تاک گرد دستورخوان بای صدف. صحبت دختران هم مکتب دلفریب و مراق آور بود. گاه جدی و گاه هزل‌آمیز، دقت انگیز و خنده آور بود. اکثر این دگانه ها کیها دخترانی به قد رسیده بودند. بعضی در زندگی به مثل صدف روزهای فراق دیده بودند. دختری گفت که به خرسندی عاقبت شد تمام مکتب ما. با مشقت کنون به دست آمد چند ساله امید و مطلب ما. برزده دست و آستین پرداز، به محلها برای کار رویم. مانده دور از دگانه های عزیز، هر کدامی به یک کنار رویم. دیگری گفت که علاجی نیست، میفرستیم زود خبر. دوستان را کنند چون که قرین، پاشته و تلگراف به هم دیگر. می نویسیم که چگونه بود قلق و صحبت دگانه نو، کار نو، جای نو، شرایط نو، هستی و نیستی خانه نو. می نویسیم که پس از رفتن از همه پیشتر کی شوهر کرد، کی را داد دل از کی برد، کی چسان باکی خانه و در کرد. سومی گفت که در این باره صدف ما نمی کند پروا، چون که عشق عرابکش کرده است دل آن را اسیر خود کیها. این کس اکنون به پیش او رفته، در عرابه سوار می گردند. از پس دوستار خانه بدش همه دم سایوار می گردند. صدف اندک به قهر آمد و گفت جان دگانه، کنایه را بس کن. بد زبانی تو را نمی سیبد، حرمت نفس و عزت کسب کن. حیف که مهمان من هستی، ورنه بی آبروی می کردم. با تو در لحظه زبان خاری نغزه که گفتگوی می کردم.
سالها باز از همه بهتر میشناسم عرابکش را من. او سزاوار نیست، باور کن، به چنین طعنه های سخت زدن. آر و ناموسدار یک مرد است، طمع از کسی ندارد. آن به امید صدف، امید وصال هیچ گاهی نگشت از پیمان. من گمان میکنم که نیت او از عقیق، از بلور صافتر است. همه مردها به چشم من دیگرند و عرابکش دیگر است. در همین دم حسن اگر میشد میسپردم به دستش ایزنم را، با تبسم تکلم شیرین می برآوردم از دلش غم را. آخری نوبهار آمده بود، می شدند آب برف های کوه. پای می ماند فصل تابستان به سری سرزمینی از مشکو. رسته بودند دانه ها از خاک، خبر آورده از فراوانی. کیشت ها گویا که می گفتند خوب شد خوب کار دهقانی. در بری دامنی ادر کامبین جوی نوپخته را درو می کرد. به سری تپه بلند کسی باشی به جفتگو می کرد. در نشیمنگه بلندی ها دیهی سبز آبشاری هست. در همه کوچه باغ های آن صاف چون نقره چشم ساری هست. در شبی ماهتاب، در شبی تار ز آسمانش ستاره می بارد. از چراغ الکتری به سرش خرمنی پرشراره می بارد. مکتب خوش هوای 10 ساله سب سفید است در میان دی. هدیه سازد جهان جهان شادی و خوش اقبال بچگان دی. بود آموزگار این مکتب قهرمان دختری حکایی ما. مثل جان دوست داشت اهل دی با تشبس معلم خود را. روزی اول صدف نمی دانست که چسان درس را شروع کند. از پسی کوه علم چون خورشید بر سری ده چسان طلوع کند. ده را مثل 5 انگشتش صدف اکنون نموده بود از خود. هیچ کمبودی به چشم او ناعیان ناشناس مانده نبود. به یگان خانه می در آمد اگر صدفی دوست روی جنگلموی می شدند از کمال خرسندی همه در پیش او حکایت گوی. بچه گر به درس دیر آید سببش را صدف درک می کرد. کار مکتب حیات عائله را زیچ پیوسته مشترک می کرد. مصلحت را به مادران می داد، علم و آداب را به شاگردان. هوش و یادش به کار مکتب بود، به رواج فضیلت و عرفان. بود در گرد و پیش این مکتب صحن پر از گیاه و پرخاری. دست خوانندگان وز بنمود آن زمین را به باغ و گلزاری. بامدادان بر روی گل شبنم می درخشید مثل لؤلؤی. می فشاند از تریزه های یله به همه صنف عنبرین بوی. هر سحر آمدم به باغ گل به صدف شغل بهترین گردید. دختری طبع نازکی گلباز با گلی باغ همنشین گردید. چیده گل دسته از گلی 100 برگ یاد می کرد یک جوانی را. از لبی بام های دوشنبه به سر یار گلفشانی را. در چنین سوگ سوی این قشلاق یک سبکرو مشینه می تاخت. و گمانت که از زمین به هوا راه هموار تیر می انداخت. چون سبکرو به دهقرین گردید داد راننده سیگنالی بسیار. به شگفت آمدند اهل ده که چسان آدم است این چی کار. جمع گشتند از کلان تا خود گرد آن را چو حلقه پیچاندند. دیده یک مرد ناشناسی را همه خاموش و بی‌طرف ماندند. همه بودند بی‌طرف آری. صدف اما در اضطراب افتاد مثل باران به سطح دریایی. سیر موج و پر از حباب افتاد. از طرب کرته کرته گوشت گرفت کرد لبخندهای شیرینی. لب زد از نو چو گل بر رخسارش آرزو و امید دیرینی.
راه در پیش یار در پهلو، دستهای حسن بر روی ماشین، چرخهای ماشینه می گشتند منزلی دور را نموده قرین. در برش می نشست یاری عزیز، بود از خرمی دلش چون کو، به گمانش که زندگی این خیل هیچ گاهی نداشت شان و شکوه. به صدف گفت که تو دیدیمی چقدر این ماشینه تیز دو است، بی قنب می پرد بر روی زمین، زیب این راه های خوبی نو است. در همه جای مملکت دیگر نیست از نسخه ماشینه من، همه گویند از کلان تا خود، زین سبب هم به من که قندت زن. من ندیدم که بی مبالغه زده باشی تو گپ یگان باره. در گپم ذره مبالغه نیست جان شیرین، مکن مرا خاری. راستش تا صدف اگر گویم تو هم از دختران نایابی، کس ندیدم که مثل تو باشد در چنین دلبری و دلیابی. بسری تپه های آب کیک امکهش چون خزیده بالا شد، در دو پهلوی کوه بابا تاق سبز دو منظره هویدا شد. یک طرف وادی وسیع حصار جنگ با رنگ آسمان می کرد، یک طرف رود سیر آبی بخش وادی خیش را جوان می کرد. حسن ما ماشینه خود را جانبی بخش دلکشا می راند، از قفای ماشینه اش تنها چنگ قفسی در آسمان می ماند.